تانستیم در سال 2003 تجربه خصوصی را در افغانستان بیاوریم و تا زمانی که تا آخر سقوط زمان جمهوریت ما شاهد 3700 مکاتب بودیم، کورس‌های تعلیمی بودیم و ده ها هزار نفر زمینه کار برایشان فراهم ساختیم. اما متاسفانه با ختم دوره جمهوریت و سقوط نظام همه مهاجر شد، همه دستاوردها از بین رفت. زمانی که ما به پاکستان آمدیم این یک خلای خیلی به وجود آمد. مهاجرینی که در پاکستان حضور داشتند اینا با مشکلات تعلیم و تربیت روبرو بودند. کوشش نمودیم که بتانیم که بیشتر در پاکستان هم زمینه ساز کنیم اما متاسفانه این امکانات وجود نداشت. خواستیم که از نقطه صفری آغاز کنیم، یعنی یک کورس یا زمینه را فراهم کنیم حداقل همو کوتاه اگر در مدت مشکلات مهاجرین حل کردن نمی‌تونیم فرصت‌های کوتاه مدت که آموزش زبان‌های خارجی هست که ما اینجا زبان انگلیسی را، زبان آلمانی را و مضامین ریاضی را و مضامین کامپیوتر و علوم دینی را در این کورس تدریس می‌نماییم. مشکلات خیلی زیاد داریم. مهاجرین ما و مشکل ویزا سر و دچار هستند. یک پرابلم خیلی بزرگ در پاکستان است و مشکل دومی ما مهاجرین ما مشکلات اقتصادی دارند، یعنی نمیتونن که فیس اندکی که ما اینجا ازشان تقاضا میکنیم حداقل مدام پرداخت نماییم. خوشبختانه زمانی که ما این اکادمی را ایجاد کردیم نسبت به ظهور تقاضای طبقه اوناس خیلی زیاد است. 70% طلاب ما را طبقه اوناس تشکیل میده. 6 ماه از ایجاد اکادمی میشه، خوشبختانه تقاضا روز به روز بیشتر میشه. تا فعلا که من به شما مصاحبه دارم با تعداد 250 نفر شاگرد زیر پوشش تعلیم ما قرار داره و در آینده هم در صدد ازی هستیم که در ساحات مختلف اسلام آباد جایی که ساحاتی که بیشتری مهاجرین ما موجود حضور داره اون ساحات هم برنج‌های علمی و سیمی خودم اینجا ایجاد. در آخر از دونرها مؤسسات داخلی خارجی و از افغانایی که توانایی یا قدرت اقتصادی بیشتر دارند تقاضا می‌نمایند به خاطر مردم خود، آینده نوجوانان خود با ما همدست و همکاری نمایند.